تو مجموعه تهرانگردیامون این دفعه نوبت رسید به باغ پرندگان تهران. بزرگترین و کاملترین باغ پرندگان تو ایرانه که تو اردیبهشت سال 1392 در دل جنگل لویزان با مساحتی حدود 230,000 متر مربع افتتاح شده. این مجموعه میزبان حدود 7500 پرنده از 180 گونه مختلف هستش. این باغ تو 2 فاز راه اندازی شده. مساحت فاز اولش 170,000 متر مربع که ویژه نگهداری پرندگانی مثل مرغ مینا و پرنده های شکاریه. این فازی که گفتم شامل بخش گرمسیری یا تنظیم دمای اتوماتیک برای پرندگانی مثل توتی و کاسوار هستش. و اما فاز دومش که مساحتش حدود 60,000 متر مربع، پرنده ها آزاد تو این بخش پرواز میکنن و محیطی طبیعی برای پرنده هایی مثل طاووس و قرقاول و پلیکان فراهم میکنه. یکی از بزرگترین سازه های کابل و تور خاورمیانه هستش اینجا. یکی از ویژگی‌های منحصر به فرد این باغ نبوده حصار بین پرندگان و مردمه. یک کبوترخونه هم به سبک دوران صفوی و مجموعه از آبشارها و برکه‌ها به زیبایی این باغ اضافه کرده. این مجموعه با استفاده از گیاهان و درختان بومی منطقه فضای طبیعی و زیبایی برای پرنده ها و بازدید گردشگران فراهم کرده. این باغ با طراحی خاص منحصر به فرد خودش فضایی زیبا و دلانگیز برای بازدید کنندگان خودش فراهم کرده. مسیرهای سنگ فرش شده تو محوطه باغ با درختان و گل‌های رنگارنگ قرار دارن. سایبون‌های هم از جنس چوب و نی و پوشال داره و آلاچیق‌ها و نیمکت‌های چوبی با طراحی‌های متنوع قرار داره. همچنین تابلوهای راهنما به شما کمک میکنه. فونتشون هم جالب بود، فونت نستعلیق و طرح چوب بود و که این فضا رو هرچه بیشتر زیباتر کرده. یکی از ویژگی‌های جالب و چشم‌نواز این باغ سقف اونه که بزرگترین سازه مسقف کابلی جهان محسوب میشه. 12 تا ستون اصلی داره، 68 تا ستون پیرامونی و وزن 2500 تنی. با استفاده از 70 کیلومتر کابل ساخته شده. کابل طولی این سقف از کشور ایتالیا وارد شده و تمام اتصالات اون تو ایران انجام شده. این باغ پرندگان با طراحی منحصر به فردش توسط شرکت سازه‌های پارچه‌ای دیبا انجام شده و هفتمین کنفرانس بین‌المللی سازه و فولاد در سال 1395 جایزه تقدیر ویژه تو حوزه سازه‌های خاص رو کسب کرده. همچنین این شرکت طراح و مجری پل طبیعت تهران هم بوده. باغ پرندگان تهران میزبان انواع مختلف پرنده است که بسیاری از اونها نادر و زینتی هستن. بخوام بهشون اشاره بکنم، تو این مجموعه میشه پرنده‌های گرمسیری، شکاری، ماکیان، گنجشکسانان و کبوترسانان رو مشاهده کرد. از جمله پرنده‌های برجسته باغ رو میشه به جغد و شاهین و عقاب مارخور و طاووس و پلیکان و فلامینگو و حواسیل خاکستری و قاز نوک فسفوری و قرقاول ریوز و شترمرغ آفریقایی و شترمرغ امو و توتی ناندی اشاره کرد. این مجموعه پر از پرنده‌های مختلف تجربه بی‌نظیری از تنوع زیستی رو برای مخاطبا به ارمغان میاره. یه نکته جالبش تحویل پرنده به باغ پرندگان تهران هستش که این مجموعه این امکان رو برای تحویل دهنده‌های پرندگان فراهم کرده. تمامی پرنده‌هایی که وارد محوطه باغ میشن یا توسط مردم اهدا میشن ابتدا قرنطینه منتقل میشن تا از نظر سلامت و وضعیت بدنی خودشون مورد معاینه قرار بگیرن. بعد از تایید سلامت اونها پرنده ها وارد محیط باغ میشن. با این حال پرنده های شکاری مثل عقاب و شاهین و جغد قابل تحویل به باغ پرندگان نیستن و باید به سازمان محیط زیست تحویل داده بشن. بعد از تحویل هر پرنده هم امکان بازپسگیری اون وجود نداره و پرنده ها مستقیما در اختیار سازمان محیط زیست قرار میگیرن. یه نکته جالب توجه اینه که توی این مجموعه خرید و فروش پرنده ها به هیچ وجه مجاز نیستش. بازدید کننده ها میتونن تنها از دیدن پرندگان لذت ببرن یا در صورت تمایل پرنده ای رو به باغ اهدا کنن. این باغ تنها به نمایش پرندگان ختم نمیشه. امکانات رفاهی مجموعه باعث میشه بازدید از اون برای خانواده و گردشگران لذت بخشتر بشه. این مکان پارکینگ اختصاصی داره تو ضلع شمالیش، خیابان کوهستان، مسیرهای پیاده‌روی زیبا داره با پل‌های چوبی و آبشارهای مصنوعی، آلاچیق و نیمکت‌های متعدد داره برای استراحت، کافه و رستوران برای صرف یه وعده غذای خوشمزه تو دل طبیعت، زمین بازی برای کودکان داره، غرفه‌های عکاسی داره، بوفه و فروشگاه‌ها برای خرید تنقلات و سوغاتی و سرویس بهداشتی و نمازخونه. جذاب‌ترین تجربه تو باغ پرنده‌ها بخش عکاسی و تاچ بردش هستش. تو این قسمت بازدید کنندگان میتونن با دستکش‌های ایمنی پرنده‌هایی مثل توتی رو نوازش بکنن و عکس بگیرن. این تجربه در کنار پرنده‌هایی چون عقاب و شاهین هیجان بیشتری داره. البته این تجربه کاملا امنه چرا که مسئولان باغ برای حفظ امنیت بازدید کنندگان
در کنار اونها حضور دارم. حالا بهترین زمان برای بازدید از باغ پرندگان کیه؟ اگه میخواید بهترین نتیجه از گردش تو این باغ زیبا رو داشته باشید، بهار و پاییز بهترین فصل برای بازدید هستش. تو بهار درخت‌ها و گل‌های اطراف باغ شکوفه میکنن و هوای مطبوعی بر فضا حاکم میشه. تو پاییز هم رنگ‌های گرم و برگ‌ها جلوه‌ای تماشایی به باغ میدن. تو تابستونا که هوا گرمه، صبح زود یا عصر گزینه‌های مناسبی برای بازدید خواهد بود. و اما نکات مهم موقع بازدید از باغ پرندگان: حتما کفش راحتی بپوشید، چون مسیرهای باغ سنگفرش رو بعضن شیبدار هستن، باید بتونید که طی بکنید. به هیچ وجه به پرنده‌ها غذا ندید، چون ممکنه برای سلامتیشون مضر باشه. اگر هم به عکاسی علاقه‌مندید، حتما دوربین همراه داشته باشید، چون اینجا یکی از بهترین لوکیشن ها برای ثبت تصاویر ناب طبیعت و حیات وحشه. البته دوربین حرفه‌ای رو اجازه ورود بهش نمیدن، با موبایلتون میتونید عکاسی بکنید. من خودم دوربین حرفه‌ای بردم و اجازه ندادن که اونو با خودم همراه ببرم داخل باغ. تو روزای شلوغ هم بهتر زودتر برید تا هم جای پارک داشته باشید، هم جای پارک مناسبی پیدا بکنید، هم بازدید راحت تری داشته باشید. اگه باغ پرندگان پایتخت رو دیدن کردید، جاذبه‌های دیگه‌ای هم تو نزدیکی باغ پرندگان وجود داره، مثل پارک جنگلی شیان، پارک جنگلی یاس، پارک جنگلی لواسان و هیومن پارک. کاخ نیاوران هم که حدوداً 10 کیلومتر از اینجا فاصله داره. بازدید از باغ پرندگان تهران یه سفر کوتاه اما هیجان انگیزه به دنیای طبیعت. اینجا جاییه که میتونی فارغ از دغدغه‌های روزمره‌تون کنار پرنده‌های زیبا و دلانگیز لحظات آرومی رو سپری بکنید. اگه تا به حال این باغ نرفتید، پیشنهاد میکنم حتما در برنامه‌های تفریح خود جایی برای اون در نظر بگیرید. اینطور که من متوجه شدم، بلیت باغ پرندگان به صورت آنلاین هم وجود داره. این باغ کاملا برای کودکان مناسب هستش تا درباره طبیعت و حیات وحش اطلاعات کسب بکنن و همونطور که گفتم مجموعه چندین کافه و رستوران برای رفاه بازدید کنندگان توی این منطقه در نظر گرفته و در نهایت 2 الی 3 ساعت زمان مفیدی هستش که میتونید برای بازدید کامل از این مجموعه سپری بکنید. و اما مسیرهای دسترسی به باغ پرندگان: این منطقه توی منطقه سرسبز لویزان قرار داره. چه با خودروی شخصیتون بیاید، چه با وسایل نقلیه عمومی، راههای متعددی برای دسترسی به این منطقه وجود داره. اگر قصد دارید با خودروی شخصی به باغ پرنده‌های تهران بیاید، میتونید یکی از مسیرهای زیر رو انتخاب بکنید. مسیر اولش از اتوبان بابایی شرق، کنارگذر خیابان کوهستان، باغ پرندگان. مسیر دومش هم خیابان هنگام، خیابان استقلال، خیابان کوهستان، باغ پرندگان. و نکته جالبش همونطور که گفتم پارکینگشه که از پارکینگ تا ورودی باغ حدود 500 متره که میتونید این مسیر رو یا پیاده طی بکنید یا از ون و اتوبوس‌های داخل مجموعه برای جابجایی استفاده کنید. اگر هم ترجیح میدید که با مترو به باغ پرنده‌ها بیاید، نزدیکترین ایستگاه به این مجموعه ایستگاه مترو علم و صنعت یا شهید باقریه، ایستگاه مترو نوبنیاد، ایستگاه مترو سرسبز که فقط به این محدوده نزدیک میشید، یعنی به این مقصد نخواهید رسید. از اونجا هم باید دوباره ماشین بگیرید تا برسید به این منطقه. اگر هم با اتوبوس میخواید به این منطقه بیاید، میتونید از پایانه شهید دستواره به پایانه افق استفاده بکنید و تو ایستگاه شهید رسولی پیاده بشید. این ایستگاه تا باغ پرندگان تنها 300 متر پیاده روی. حالا اگه قصد دارید با وسایل حمل و نقل عمومی به باغ پرندگان بیاید، پیشنهاد میشه زمان سفر خودتون رو تو ساعت کم ترافیک تنظیم کنین تا راحت تر به مقصد برسید. و اما در مورد قیمت بلیتش، توی سال جاری بلیت تک نفرش حدوداً 90,000 تومانه و اگه قرار باشه از پکیج‌های دانش آموزی استفاده بکنید، بین 60 تا 90,000 تومان متغیر است. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. من اطلاعات مربوط به باغ پرندگان رو از سایت mysafar.com گرفتم و اون رو روی ویدیو خودم قرار دادم. خیلی ممنون از توجهتون. موفق باشید. تا بعد. خدا نگهدار.